مستند خون و شرارت، قتل‌ها و ترورهایی که نام ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه در آنها می درخشد. قسمت 11. سرگئی یوشچنکوف. بر اساس داستانی حقیقی، سیاستمدار روس که در حال تحقیق درباره انفجارهای آپارتمانی روسیه بود و به ضرب گلوله کشته شد. شلیک در خیابان‌های مسکو. در عصر 17 آوریل 2003 در یکی از خیابان‌های آرام مسکو، سرگئی یوشچنکوف، نماینده سابق پارلمان و یکی از منتقدان برجسته کرملین، در حال بازگشت به خانه بود. تنها چند قدم تا خانه‌اش فاصله داشت که صدای شلیک گلوله سکوت خیابان را در هم شکست. یوشچنکو در حالی که چمدانی پر از اسناد را حمل می‌کرد روی زمین افتاد. مهاجم که به نظر می‌رسید منتظر فرصت مناسب بوده است، بدون هیچ گونه عجله‌ای از صحنه گریخت. شاهدان چهره‌ای حرفه‌ای و مصمم را توصیف کردند. مردی که حقیقت را دنبال می‌کرد. سرگئی یوشچنکوف، زاده 1950 در شهر کوچک روستوف روسیه، زندگی خود را به عنوان یک دانشجوی حقوق آغاز کرد و بعدها به عنوان یک سیاستمدار دموکراسی خواه شناخته شد. او یکی از اعضای برجسته پارلمان روسیه در دهه 1990 بود و به دلیل دفاع از حقوق بشر و مخالفت با فساد گسترده شهرت یافت. اما چیزی که یوشچنکوف را از دیگر سیاستمداران متمایز می‌کرد، تمایل او به مبارزه برای کشف حقیقت بود. در سال 1999 پس از انفجارهای مرگبار آپارتمان‌های مسکو که به کشته شدن صدها نفر انجامید، یوشچنکو یکی از معدود سیاستمدارانی بود که به طور علنی درباره نقش احتمالی نیروهای امنیتی روسیه در این حملات سوال کرد. تحقیقاتی درباره انفجارهای آپارتمانی. انفجارهای آپارتمانی در روسیه یکی از تاریک‌ترین فصل‌های تاریخ معاصر این کشور بود. این حملات که در چندین شهر رخ داد منجر به کشته شدن بیش از 300 نفر شد و بهانه‌ای برای آغاز جنگ دوم چچن شد. یوشچنکوف به همراه گروهی از سیاستمداران و روزنامه‌نگاران مستقل تحقیقات گسترده‌ای درباره این حملات آغاز کرد. او ادعا می‌کرد که برخی از این انفجارها ممکن است توسط نیروهای امنیتی روسیه طراحی شده باشد تا حمایت عمومی از جنگ چچن و قدرت گرفتن ولادیمیر پوتین تقویت شود. او در یک از مصاحبه‌هایش گفت: حقیقت ممکن است تلخ باشد، اما مردم حق دارند بدانند که چه کسی مسئول این فجایع است. تهدیدها و سایه مرگ. پس از آغاز تحقیقات، یوشچنکوف و خانواده‌اش با تهدیدهای مداومی روبرو شدند. او از نزدیکانش می‌خواست که مراقب باشند و بارها گفته بود که من می‌دانم که این راه خطرناکی است، اما نمی‌توانم سکوت کنم. همسرش بعدها گفت که یوشچنکوف شب‌های بسیاری را بدون خواب می‌گذراند، اما هرگز تسلیم ترس نشد. فرزندان پدرشان را مردی شجاع و اصولگرا می‌دانستند که حاضر بود برای حقیقت هر چیزی را فدا کند. روز مرگ. در روز حادثه، یوشچنکوف در حال بازگشت از جلسه‌ای بود که در آن درباره یافته‌های جدید تحقیقاتش صحبت کرده بود. او یک چمدان پر از اسناد مهم به همراه داشت که گفته می‌شد شامل مدارکی درباره نقش احتمالی FSB، سرویس امنیتی داخلی روسیه، در انفجارهای آپارتمانی بود. شلیک گلوله نه فقط جان او بلکه صدای یک از معدود منتقدان صریح کرملین را خاموش کرد. چمدان اسناد هرگز پیدا نشد و پلیس مسکو اعلام کرد که این قتل به دلیل یک اختلاف شخصی بوده است. خانواده‌ای که ایستادند. خانواده یوشچنکوف پس از مرگ او به نمادی از مقاومت تبدیل شدند. همسرش در مصاحبه‌ای با اشک در چشم گفت: سرگئی فقط یک سیاستمدار نبود، او یک پدر، یک همسر و یک قهرمان بود. ما هرگز از راهی که او آغاز کرد بر نمی‌گردیم. فرزندان او نیز راه پدر را ادامه دادند و با همکاری گروه‌های حقوق بشری تلاش کردند تا تحقیقات درباره انفجارهای آپارتمانی و مرگ پدرشان را زنده نگه دارند. پیامدها و واکنش‌ها. قتل یوشچنکوف موجی از اعتراضات داخلی و بین‌المللی را به دنبال داشت.
گروه‌های حقوق بشری و سازمان‌های بین‌المللی خواستار تحقیقاتی مستقل شدند، اما دولت روسیه هر گونه دخالت را انکار کرد. رسانه‌های غربی این حادثه را به عنوان بخشی از الگوی گسترده‌تر حذف مخالفان کرملین تحلیل کردند. نقل قولی از سرگئی یوفشنکوف: حقیقت تنها چیزی است که ارزش مبارزه را دارد. همسر یوفشنکوف: سرگئی برای کشورش جنگید، اما کشورش او را تنها گذاشت.